جاده مرزن‌آباد به تهران، جاده چارلوس تهران. ببینید چه ترافیکه روز شنبه اول هفته. ولی هوا خنک، ماشاءالله انقدر خنکه که آدم دوست داره کافشه نمیشه. این هم سمت راست جاده که رودخونه و درخت‌ها و کوه‌های سر و فلک. زیبایی جاده رو جاده چارلوس به این قشنگی. ماشاءالله چقدر جاده شلوغه. چه خبر بوده مگه؟